سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگه من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس میریم ادامه بدیم شاهنامه فردوسی رو با قسمت دهم، یعنی ستایش سلطان محمود غزنوی. خب 9 بخش قبلی از شاهنامه فردوسی رو با هم دیگه تفسیر کردیم. اگر ندیدیدش پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. لینکش رو این بالا براتون میذارم که بهش دسترسی پیدا بکنید، چون درک دقیقی بهتون میده که فردوسی در چه شرایطی دست به سرودن همچین منظومه بزرگی زده. و اما الان میپردازیم به بخش دهم، قسمت دهم که قسمت بحث برانگیزی هم هست، چون در این بخش فردوسی ستایش سلطان محمود غزنوی رو کرده و مدح او رو گفته و خیلی ها بهش اعتراض میکنن که چرا این کارو کردی، او یک پادشاه خونریز بود، اهل کشورگشایی بود و قص الهازا که امروز میپردازیم بهش. اما دلیل این اعتراضات رو باید درکش بکنید و نشون میده بهتون که این اعتراضات حاکی از عدم درک شرایط یک شاعر در زمانه خودش، اونم چه شاعری که دست به سرودن منظومه‌ای زده که در اون باید راجع به سلسله‌های مختلف و پادشاهان مختلف صحبت کنه نهفته شده. این ایراد رو به او وارد میکنن که خب شما ستایش پیغمبر رو گفتی و از اون ور راجع به حضرت علی صحبت کردی، پس شیعه هستی، پس چرا رفتی مدح سلطان محمود غزنوی رو گفتی که سنیه؟ من یه کامنتی دریافت کردم چند وقت پیش از یکی از عزیزان، البته تو اینستاگرام بود اگر اشتباه نکنم، که جزء معدود کامنت‌هایی بود که پاسخ دادم بهش. اینکه حالا چه اهمیتی داره او شیعه بوده، سنی بوده، نمیدونم زرتشتی بوده، کلیمی بوده، هرچی، و چرا باید برای ما مهم باشه؟ خب ما داریم میخونیم ببینیم چی گفته و تاریخ رو به چه شکل روایت کرده. اما این دیدگاه غلطی است. اگر او ستایش پیغمبر رو گفته دلیل داشته برای سرودنش، که من پیشنهاد میکنم حتما اون بخش رو ببینید، چون یه سوالات بنیادین و اساسی هم این بین مطرح هست که باهاتون در میون گذاشتم و اگر از اعضای این کانال بوده باشید قطعا دیدیدش. اما یکی از ایرادات دیگه‌ای که به او وارد میشه همینه، این که سلطان محمود غزنوی از خاور تا باختر در دوره امپراتوریش کشورگشایی کرد و خب چه لزومی داره وقتی این همه جنگ کرده، سراسر دوران امپراتوریش در حال جنگ بوده، فردوسی بیاد و مدح او رو بگه؟ در جواب ایراد اول که یکی از عزیزان هم مطرح کرده بود که حالا برای ما چه اهمیتی داره که او شیعه است، سنیه یا چی هست، باید شما درک بکنید شرایط یک شاعر رو. اگر میاد یه همچین موضوعی رو میذاره در سرآغاز شاهنامه و ستایش پیغمبر رو میگه، داره توجهتون رو جلب میکنه به اون ابیات و اتفاقا تناقض‌های درونش. بله قطعا زرتشتی بودن، مسلمان بودن، کلیمی بودن، مسیحی بودن، نمیدونم بودیست بودن، آتئیست بودن یا نمیدونم میترائیست بودن، هیچ کدومش نه فضیلت به حساب میاد نه رذیلت، اما نشون میده به شما محدودیت‌های زمان اون شاعر رو و وقتی بیان کرده داره توجهتون رو جلب میکنه که به این مسئله توجه بکنید که داره در اثر توی چه حدود و ثغوری اون رو سرایش میکنه. برای همین خیلی اهمیت داره. و نکته دوم، میگن که چرا رفت و این شاهنامه رو تقدیم کرد به سلطان محمود غزنوی و مدحش رو گفته. وقتی مدحش رو میگه خب او به هر حال داره از سلسله‌های مختلف صحبت میکنه تا برسه به اکنون خودش، به دوران معاصر خودش، و خب سلطان محمود پادشاه معاصر او بود. قاعدتاً باید میذاش آخر شاهنامه راجع بهش صحبت میکرد، ولی وقتی میاردش تو سرآغاز یعنی داره شاهنامه رو بهش تقدیم میکنه. چرا؟ یه مقداری فکر بکنید متوجه این موضوع میشید. میارمتون به زمان اکنون. در زمان اکنون در همین کشوری که زیست میکنیم، شما اگه بخواد یه کتاب بنویسید باید برید از وزارت ارشاد مجوز بگیرید. بنابراین شما موظف هستید اگر چیزی که مینویسید رو درست مطالعه کردید و حدود و خطوط قرمز این کشور رو میدونید، طوری این رو نگارش بکنید که بتونه از وزارت ارشاد بیاد بیرون و مجوز بگیره که چاپ بشه. در غیر این صورت که چاپ نمیشه. بنابراین شما میپذیرید خطوط قرمز رو. در غیر این صورت که کتابتون رو چاپ نمی‌کنید، وبلاگ می‌نویسید. اگر کتابتون رو چاپ می‌کنید، خطوط قرمز رو پذیرفتید، میبرید تحویل میدید و از اون خطوط ردش می‌کنید، از اون مانع ردش می‌کنید تا چاپ بشه و برسه به انتشارات و خب بالاخره نشر پیدا بکنه. در زمان سلطان محمود غزنوی و بعد از او و قبل از او، چیزی که شما بهش میگید انتشارات اون روز دربار بود. یعنی کتابی از اگر چاپ میشد باید حتما از دربار بیرون اومده باشه، در غیر این صورت این کتاب به نشر نمیرسید. شاهد مثالش هم حافظ هست. من بارها براتون عرض کردم حافظ 4 سال
اشعار غم‌انگیزی سرود که اون اشعار رو در زمان صدارت امیر مبارزالدین سرود که باهاش خیلی مشکل داشت و همین به شما نشون میده که چقدر شاعرها در زمانی که یک پادشاهی که مخالفت داشت با این نوع طرز تفکر و با شعرا و با موسیقیدان ها چقدر دوران سختی رو سپری میکردن. نمونهش حافظ. تمام شاعران بزرگ رو اگر نگاه بکنید تردد داشتن به دربار، به خاطر اینکه باید حتما از فیلتر دربار رد میشد که کتاب چاپ بشه. بنابراین فردوسی چاره دیگری نداشت که مدح سلطان محمود رو بگه و اتفاقا از قضا شاهنامه رو تقدیم به او بکنه، چون او باید بخونه، او باید رضایت بده و بالاخره انتشار پیدا بکنه و چاپ بشه. در غیر این صورت اگر این کارو نمی‌کرد، نه امروز شاهنامه بود که من و شما بخونیم تحلیلش بکنیم، نه چیزی به چاپ میرسید. بریم سراغ این پست. 47 بیت هست، طولانی هست. من دو بیت میخونم، تفسیر میکنم که حاشیه‌ام کمتر بریم. خب در بیت 146 و 147 فردوسی میگه جهان آفرین تا جهان آفرید، چونو مرزبانی نیامد پدید. چو خورشید برگاه بنمود تاج، زمین شد به کردار تابنده عاج. این نکته رو هم من عرض بکنم خدمتون که فراموش کردم توی مقدمه عرض بکنم. زمانی که فردوسی تدوین اول کتاب شاهنامه رو تموم میکنه، سلطان محمود غزنوی 9 یا 10 سال بیشتر نداره. بنابراین قبلا هم عرض کردم که فردوسی یک بار مرور میکنه کل شاهنامه رو و تدوین دوم رو چاپ میکنه. زمانی که میاد تدوین دوم رو چاپ بکنه در 65 سالگی خودش که برمیگرده فکر می‌کنم به سال 394 هجری قمری، به مدت 6 سال این تدوین رو وقتی داشته ادامه میداده، ابیاتی رو هم اضافه میکنه به شاهنامه که در رابطه با سلطان محمود بوده که این یه دونه از اوناست که اون زمان یعنی در انتها سروده این رو و بعد برش میداره میاردش در سرآغاز و میگنجوندش در سرآغاز که متوجه افزایش ناگهانی کیفیت اشعارش رو هم میشید اینجا، به خاطر اینکه چندین سال گذشته و این رو گفته. 20 خورده سال گذشته نسبت به ابیات قبلی که براتون خوندم و این رو گفته، متوجه میشید که کیفیتش خیلی عوض شده. جهان آفرین تا جهان آفرید، چون اون مرزبانی نیامد پدید. مرزبان که نگهبان مرز و بوم هست، اینجا کنایه از فرمانروا و سلطان هست. پدید آمدن هم که به معنای به وجود آمدن هست. میگه از زمانی که آفریدگار گیتی جهان رو خلق کرد تا کنون هیچ شهریار و هیچ پادشاهی مانند او به عرصه نیامده که اینقدر مرزبان قادری باشه. درست هم میگفت، چون او دائما در حال کشورگشایی بود و در دوران خودش تقریبا میشه گفت هیچ شکستی متحمل نشد. چو خورشید برگاه بنمود تاج، زمین شد به کردار تابنده عاج. نمودن یعنی نمایش دادن، تاج هم اینجا استعاره از پرتو زرین خورشید هست. عاج هم که خب دندان فیل هست که اینجا اون سپید رنگ بودنش مهم است. تابنده عاج هم منظورش عاج درخشان هست. میگه این تاج شکوهمند پادشاهیش رو مثل خورشیدی که بر تخت آسمان، بر تختگاه آسمان طلوع میکنه جلوه‌گر کرد و زمین مثل یک عاج درخشان روشن شد. یعنی تا قبل از اون زمین رو تاریک میدونسته. خب اینا مدحیه که داره در رابطه با سلطان محمود میگه و شاید یه مقدار قلوف درش گنجونده شده. در بیت 148 و 149 میگه ابوالقاسم آن شاه پیروزبخت، نهاد از بر تاج خورشید تخت. ز خاور بیاراست تا باختر، پدید آمد از فر او کان زر. ابوالقاسم که اینجا اشاره میکنه به کنیه و عقبه سلطان محمود اشاره میکنه که میرسه تا پیامبر. پیروزبخت هم که به معنای سعادتمند هست، یک صفت مرکب هست. بر هم بارها عرض کردم خدمتون در شاهنامه به معنای بالا هست. میگه سلطان محمود این سلطان نیکبخت چنان بر گستره و قلمرو پادشاهیش افسود که انگار تخت پادشاهی خودشو فراز و بالای خورشید قرار داده بود. یعنی سیطره پیدا کرده بود به کل جهان تقریبا و بر سراسر زمین چیره شده بود و فرمان روا شده بود. در بیت 149 بهتون میگه که چرا این رو داره میگه ز خاور بیاراست تا باختر، پدید آمد از فر او کان زر. آراستن به معنای آباد کردن و آبادان ساختن هست. باختر به معنای غرب هست. خاور به معنای شرق. اما این باختر رو در متون کهن ما، در متون فارسی گهگاهی به عنوان شرق هم به کار بردن. در هر صورت جایگاه اهریمن بوده و
در حقیقت مکان دوزخ دونسته شده. پدید آمدن هم که یعنی به وجود آمدن، فر یعنی شکوه و شوکت، کان که میگه کان زر، کان یعنی معدن و خب کان زر هم که یعنی معدن طلا دیگه است. استعاره از رونق و آبادانی است. میگه از مشرق تا مغرب زمین رو آبادان کرد و از شکوه و شوکت او کل این محدوده‌ای که او بهش سیطره داشت مثل یک گنج طلا شده بود، انگار گنج طلا پیدا کرده بود. در بیت 150 و 151 میگه مرا اختر خفته بیدار گشت، به مغز اندر اندیشه بسیار گشت. بدانست کامد زمان سخن، کنون نو شود روزگار کهن. اختر به معنی ستاره و کوکب هست. بخت و طالع هم بیان میشه. اختر خفته بیدار شدن هم همین کنایه از سعادتمند شدن و خوش اقبال شدن هست. به مغز اندر هم که 2 حرف اضافه داره، یعنی داخل مغز و در سر. میگه مرا اختر خفته بیدار گشت، یعنی بخت تاریک من، طالع تاریک من در حقیقت به نیکبختی رسید. میگه از این افکار امیدبخشی که در سر من بود یه لحظه احساس سعادت کردم و درباره این نیکبختی شروع به اندیشیدن کردم و متوجه شدم بدانست کامد زمان سخن، کنون نو شود روزگار کهن. میدونستم که دیگه الان موقع سخنوری و سرودن شعر هست و باید تاریخ گذشتگان رو که دوباره از نو تازه شده و تازگی آغاز کرده رو بیان بکنم. در بیت 152 و 153 میگه بر اندیشه شهریار زمین، بخفتم شبی لب پر از آفرین. چنان دید روشن روانم به خواب، که رخشنده شمعی برآمد ز آب. لب از چیزی پر بودن کنایه از سخنی رو مکررن تکرار کردن هست و زمزمه کردن هست. آفرین هم که معنای درود و سپاس هست. میگه بر اندیشه شهریار زمین، شهریار یعنی پادشاه. یه شبی رو من همینطور که به فکر سلطان بودم، سلطان محمود غزنوی، خوابیدم. بخفتم شبی لب پر از آفرین. در حالی خفتم و در حالی خوابیدم که در حال درود فرستادن به او بودم. چنان دید روشن روانم به خواب، که رخشنده شمعی برآمد ز آب. روشن روان هم یک ترکیب وصفی مغلوب هست، من وارد جزئیاتش نمیشم. یعنی روان روشن، دل شادمان، ضمیر هوشیار، دل پاک. میگه من این دل هوشیارم و این ناخودآگاه دل پاکم در خواب چنین دید که ناگاه یک شمع تابانی از داخل آب اومد بیرون. در بیت 154 و 155 میگه همه روی گیتی شب لاجورد، از آن شمع گشتی چو یاقوت زرد. در و دشت برسان دیبا شدی، یکی تخت پیروزه پیدا شدی. لاجورد یعنی نیلی، کبود، سیاه و تیره رنگ. معربش میشه لاجورد، چون در زبان عربی ژ ندارن جاش ج گذاشتن، پس بیان پارسیش میشه لاجورد. شب لاجورد هم که یعنی شب تاریک. یاقوت زرد هم که یه گونه ای از یاقوت هست به رنگ زرد. اینجا استعاره از روشنایی خورشید هست، چون نورش زرین هست. میگه توی بیت قبلی داشت میگفت که من توی خواب یهو دیدم یک شمعی از زیر آب بیرون اومد. اینجا میگه از پرتو و نور اون شمع سراسر گیتی که شب گسترده شده بود مثل یک یاقوت زرین روشن و درخشان شده، انگار که یک آفتابی طلوع کرده. این شب تاریک رو داره کنایه از دوران ماقبل سلطان محمود بیان میکنه. در و دشت برسان دیبا شدی، یکی تخت پیروزه پیدا شدی. در و دشت صحرا و چمنزار هست. برسان یعنی همچون و دیبا یک گونه پارچه ابریشمین رنگین هست و این وجه شبهی هم که ازش استفاده شده همین زیبایی و رنگارنگی هست. حالا معنی بکنم متوجه عرض من میشید. تخت پیروزه هم یعنی یک تختی که از فیروزه ساخته شده باشه، فیروزه نشان باشه. میگه زمانی که این آفتاب طلوع کرد، سلطان محمود رو میگه، و از نور زرینش این شب سراسر تیره روشن شد، طبیعت مثل یک پارچه دیبا شد. دیبا قرار بود یک پارچه ابریشمین رنگین باشه دیگه. میگه طبیعت مثل دیبا زیبا و رنگارنگ شده بود و انگاری ناگهان از وسط این زیبایی ها یک تخت پادشاهی پیروز نشان و فیروز نشان پدیدار شده بود.
در بیت 156 و 157 میگه نشسته بر او شهریاری چون ماه، یکی تاج بر سر به جای کلاه. دقت کرده باشید توی بیت قبلی داشت میگفت که یهو وسط آسمون یه تخت فیروزنشان پیدا شد. اینجا میگه بر اون تخت فیروزنشان شهریاری چون ماه نشسته بود. میگه یک سلطانی به برازندگی ماه روی این تخت نشسته بود. یکی تاج بر سر به جای کلاه، میگه این شهریاری که روی این در حقیقت تخت نشسته بود به جای کلاه تاج بر سرش گذاشته بود. رده برکشیده سپاهش 2 میل، به دست چپش 700 ژنده پیل. رده یعنی صف و ردیف، رده برکشیدن یعنی صف کشیدن. میل هم واحد مسافت هست، از لاتینش الان مایل هم استفاده میکنن، از همین جا اومده. مقیاس طوله که بنابر معیارهای کهن به اندازه دید انسان معمولی در زمین مسطح بوده، حدود 1/3 فرسنگ یا 1000 گام معمولی. ژنده پیل هم یعنی پیل که فیل هست، ژنده به معنای بزرگ و خشمگین هست، یعنی ژنده پیل یک ترکیب وصفی هست، یعنی فیل بزرگ و یا فیل خشمگین، فیل مهیب. میگه سپاهیانش در هر دو طرف 2 میل صف کشیده بودن، 2 رده صف کشیده بودن و در سمت چپ او 700 فیل بزرگ بود. در بیت 158 و 159 که به موضوع مهمی هم اشاره میکنه، میگه یکی پاک دستور پیشش به پای، بداد و بدین شاه را رهنمای. مرا خیره گشتی سر از فر شاه، وزان ژنده پیلان و چندان سپاه. دستور اینجا به معنای امر نیست، به معنای وزیر هست. بنابراین پاک دستور یک ترکیب وصفی هست، یعنی وزیر درستکار و پاک دست. پیش یعنی نزد و کنار، به پای هم یعنی ایستاده، یعنی در کنار پادشاه ایستاده بود. داد هم که یعنی عدل و انصاف. خیر و صلاح هم میشه. دین هم که یعنی شریعت و کیش و آیین و اینجور مثلا. این پاک دستور یعنی وزیری که کنارش در خواب دیده بود ایستاده. دقت بکنید، داداش میگفت من خواب دیدم یک شمعی از زیر آب اومده بیرون و تخت پادشاه یهو نمایان شده و در 2 صف به اندازه 1 میل صف کشیده بودن سربازانش و سمت چپ 700 تا فیل بزرگ و مهیب داشتن میدن. اینا رو در خواب دیده و به چشم ندید. این منظور از پاک دستور یعنی وزیر درستکار اولین وزیر سلطان محمود بوده، ابوالعباس فضل ابن احمد اصفراینی، که از سال 384 تا 401 وزیر سلطان محمود بود، که بعد یه مدتی هم با سلطان محمود دچار مشکل هم میشه، بینشون دشمنی پدید میاد. حالا من وارد این جزئیات نمیشم چون در آینده بهشون اشاره خواهم کرد، اما نکته مهم این هست که این ابوالعباس فضل ابن احمد اصفراینی با فردوسی رابطه خوبی داشت. اتفاقا به واسطه او بود که فردوسی موفق شد راه به دربار پیدا بکنه و این کتاب رو تقدیم بکنه به سلطان محمود که او رو بخونه و تاییدش بکنه و نشرش بدن. میگه کنارش توی خواب دیدم که کنارش یک وزیر درستکار ایستاده بود. به همین علت هم هست که مدح وزیر رو هم میگه، چون او آشنای وزیرش بود و سلطان رو به سوی عدل و شریعت راهنمون میکرد. یعنی حواسش به سلطان محمود بود این وزیر درستکارش. مرا خیره گشتی سر از فر شاه. خیره گشتن سر یعنی سرخیره شدن، کنایه از متحیر شدن و شگفت زده شدن هست. فر هم که به معنای شکوه و حشمت هست. میگه از شکوه این سلطان و این رده سربازانش و اون فیلان بزرگ و مهیبش و بسیاری سپاهش در حقیقت شگفت زده شده بودم. در بیت 160 و 161 میگه چون چهره خسروی دیدمی، از آن نامداران بپرسیدمی، که این چرخ و ماه است یا تاج و گاه، ستاره است پیش اندرش یا سپاه. خسروی یک صفت هست، یعنی شاهی، شاهانه. خسرو یعنی شاه، خسروی یعنی شاهانه. میگه زمانی که من این رخسار شاهانه سلطان محمود رو دیدم، از نامآوران اون اطراف، بلکم حتی از همون وزیر درستکارش پرسیدم که این چرخ و ماه هست یا تاج و گاه، ستاره است پیشندرش یا سپاه. چرخ به معنای فلک و سپر هست، پیشندر هم یعنی در برابر، در پیش، در مقابل، رو به رو. میگه ازشون پرسیدم که این آسمان و ماه یا تاج و تخته، در این سطح رو بالا میدیده و در برابر او و مقابل او اینا این صفی که کشیدن
ستارگان صف کشیدن یا سپاهشن؟ ستاره است پیش اندرش یا سپاه؟ در بیت 162 و 163 میگه مرا گفت که این شاه روم است و هند، ز قنوج تا پیش دریای سند، که ایران و توران ورا بندند، به رای و به فرمان او زندند. روم اینجا منظور کلا نه فقط اینجا، منظور از روم در ادبیات کهن و فارسی بیشتر آسیای صغیر هست، یعنی جایی که جنوبش از حدود شام شروع میشه و شمالش به دریای روم امتداد پیدا میکنه و ختم میشه. قنوج یک شهر هست در غرب رود گنگ در جنوب دهلی هست و پایتخت کشمیر بود. دریا همین رو در نظر داشته باشید که در شاهنامه و در گویش دری نه همیشه ولی غالباً به معنای رود هست، نه صرفاً دریا. اینجا دریای سند یعنی همون رود سند، رود مهران که از کوههای هیمالیا شروع میشه. میگه این وزیر درستکار سلطان گفت، از نامداران پرسیدم دیگه، گفتم حتی بلکم از وزیر که آشناش بوده احتمالاً پرسیده که این سپاه یا ستاره است و تاجگاه یا تختگاهه. میگه از این وزیر به من جواب داد که این فرد شاه روم و هنده و از قنوج تا رود سند رو داره فرمان روایی میکنه و زیر فرمان او هستند، که ایران و توران ورا بندند، به رای و به فرمان او زندند. توران از تور اومده. تور نام فرزند فریدون هست که حالا عرض میکنم خدمتون. توی شاهنامه هم اتفاقا تورانیان دشمن ایرانیان بودن، حالا مفصل بهش میپردازیم در رزم‌هایی که رستم انجام داده و افراسیاب و این مسائل. بعد از خود این تور که فرزند فریدون هم بود، نامدارترین پادشاه تورانیان افراسیاب بود عملا. و مهمم هست این تور که فرزند فریدون هست، فریدون تبت و چین و کلاً بلاد شرقی رو میده به تور. اینجا بنابراین هر موقع از توران نام بردیم در آینده شاهنامه متوجه باشید که داریم راجع به کدوم مناطق صحبت میکنیم. یعنی عملا اون سوی جیهون بوده توران. رای هم که یعنی اندیشه، هوش و تدبیر. داشت راجع به پادشاه صحبت میکرد که از قنوج تا رود سند رو داره فرمان روایی میکنه و ایران و توران همه فرمانبر و فرمانبردار او هستند و تنها با تدبیر و دستور او هست که دارن گذران امور میکنند و زندگی میکنند و زنده اند، کلن به رای و به فرمان او زنده اند. در بیت 164 و 165 میگه بیاراست روی زمین را به داد، بپردخت از آن تاج بر سر نهاد. جهاندار محمود شاه بزرگ، به آبشخور آرد همی میش و گرگ. این بیت 165 مهمه که عرض میکنم خدمتون. چرا؟ آراستن یعنی آباد کردن، قبلا هم عرض کرده بودم خدمتون. پردختن از پرداختن و عملا آسوده شدن و فارغ شدن میاد. حالا عرض میکنم چرا. معنی دوم و سومش فارغ شدن و آسوده شدن هست، اما این پردختن عرض کردم از پرداختن میاد. به ضرورت شعری اینجا پردختن باید خونده بشه که وزن شعر به هم نریزه. میگه در آغاز ابتدا سراسر گیتی و جهان رو از عدل و انصاف آباد کرد، بیاراست روی زمین را به داد. داد یعنی عدل. بپردخت از آن تاج بر سر نهاد. که عرض کردم پردختن اینجا معنی فارغ شدن است. میگه این کارو که کرد، از این خیال آسوده شد، کل دنیا رو که از عدل و داد پر کرد، سپس تاج شاهی رو بر سر گذاشت. جهاندار محمود شاه بزرگ، به آبشخور آرد همی میش و گرگ. جهاندار که یک صفت فاعلی مرکب هست، یعنی دارنده جهان، نگهبان جهان و عملا سلطان. بزرگ به معنی نامور و کبیر هست. آبشخور یعنی چشمه، آب خوردگاه، جای نوشیدن آب. این میش و گرگ رو به آبشخور آوردن، قاعدتا گرگ و میش که با هم دشمنی دارن دیگه. گرگ و میش رو به یک آبشخور میاره، یعنی اینا رو به هم آشتی میده. میتونه تعادل بین اینها برقرار بکنه. همین رو عرض کردم که مهم هست. کنایه از آشتی برقرار کردن هست میان دشمنان دیرینه و صلح ناپذیر و از این طریق ظلم و ستم رو میتونسته ریشه کن بکنه. میگه سلطان محمود یک پادشاه نامآوری بوده که ظالم و مظلوم عملاً با هم آشتی داده و ستم رو ریشه کن کرده، امنیت ایجاد کرده که در سایه اون عملاً ضعیف و قوی در کنار هم به سر ببرن. در بیت 166 و 167 میگه ز کشمیر تا پیش دریای چین، بر او شهریاران کنند آفرین.
چو کودک لب از شیر مادر بشست، ز گهواره محمود گوید نخست. اینجا قلوف هم کرده، اغراق کرده که حالا عرض بکنم سنت ادبی است. ز کشمیر، کشمیر هم میخوننش مصطلح تر هست. عملا یک کشوری که اون زمان در میانه اقلیم چهارم قرار داشت. یک سرزمین در شمال غربی هند بود، در دامنه کوههای هیمالیا که عرض کردم این رود سند هم از کشمیر میگذشت. دریای چین که بخش از اقیانوس کبیر هست که تا انتهای شبه جزیره مالی امروز که در کنار چین قرار داره امتداد پیدا کرده. شهریاران جمع شهریار هست، شاهنشاهان. آفرین کردن هم یعنی تمجید و تحسین کردن. ز کشمیر تا پیش دریای چین بر او شهریاران کنند آفرین. یعنی میگه شاهنشاه سراسر گیتی، شاهنشاهان سراسر گیتی، همه پادشاه ها از کشمیر بگیرید تا ساحل دریای چین او رو ستایش میکنن. چو کودک لب از شیر مادر بشست، ز گهواره محمود گوید نخست. لب از شیر مادر شستن یعنی از شیر باز گرفته شدن و اینجا به معنی سخن گشودن هم هست. بچه رو که از شیر میگیرن تو همون حوالی یه سال و نیمه آغاز به سخن گفتن میکنه و اینجا میگه که اتفاقا هر بچه ای رو که از شیر مادر میگیرن در ابتدا اولین کلمه ای که میخواد بگه نام سلطان محمود رو میگفته. همینجا عرض میکنم که اغراق هست، یک سنت ادبی است بزرگنمایی. در بیت 168 و 169 میگه نپیچد کسی سر ز فرمان اوی، نیارد گذشتن ز پیمان اوی. این سرپیچیدن یعنی روگرداندن، کنایه از سرکشی کردن هست. سرپیچیدن از فرمان یعنی نافرمانی کردن. از پیمان گذشتن هم که یعنی همون کنایه از بدعهدی کردن هست. میگه کسی از اجرای دستورهای او سر باز نمیزد و توانایی پیمان شکنی با او رو نداشت. همونطور که عرض کردم سلطان بسیار جدی هم بود، پرقدرت بود. 169 میگه تو نیز آفرین کن که گوینده ای، بدون نام جاوید جوینده ای. گوینده اینجا منظور خود شاعر هست. نام جاوید هم یعنی نام نامیرا و پاینده، نامی که همیشه زنده است. میگه تو که شاعر هستی، سخنگو هستی، نیم نگاهی به خودش هم میکنه و به وسیله سلطان محمود نام نامیرا میخوای بجویی و نام زنده و پاینده میخوای پیدا بکنی، محمود رو ستایش بکنی. در بیت 170 میگه چو بیدار گشتم بجستم ز جای، چه مایه شب تیره بودم به پای. بر آن شهریار آفرین خواندم، نبودم درم جان برافشاندم. چه مایه یعنی چه اندازه، بسیار زیاد. در اینجا معنی سراسر و تمام هست. به پای بودن هم یعنی برپا بودن و ایستاده بودن، کنایه از نخفتن و بیدار بودن هم میتونه باشه. داشت میگفت من همه اینا رو خواب دیدم دیگه. حالا میگه چو بیدار گشتم بجستم ز جای، زمانی که از خواب بیدار شدم بلحظه به پا همینجوری موندم، از جا جستم و دیگه سراسر اون شب تاریک رو نخفتم. چه مایه شب تیره بودم به پای، سراسر اون شب تیره رو به پای همینجوری ایستاده بودم. بر آن شهریار آفرین خواندم. این آفرین خواندن یعنی سپاس گفتن و ثنا گفتن و عملا ستایش کردن. نبودم درم جان برافشاندم. اینجا درم سکه نقره هست، پول نقره، از همون درهمی که امروز میگید. جان برافشاندن هم یعنی جان فدا کردن و نثار کردن جان. میگه دیگه نخوابیدم و پس از اون این شاه رو فقط ستایش کردم و چون نقدینه‌ای در بساط نداشتم، خیلی غنی نبودم، جانم رو نثارش کردم. قبلا هم عرض کرده بودم خدمتتون، اگر خاطرتون باشه توی یکی از قسمت‌هایی که تفسیر کردم لینکش رو این بالا میذارم، یکی از نگرانی‌های فردوسی که اینجا هم بهش اشاره میکنه این بود که گنجش وفادار نبود. میگفت و دیگر که گنجم وفادار نیست، همین رنج را کس خریدار نیست. میگفت که من یکی از نگرانی‌هام در سرودن شاهنامه اینه که خب گنج من که وفادار نیست، من دارایی، من غنی نیستم و اگه غنی هم باشم بالاخره تموم میشه. من سالیان دراز باید شروع بکنم و این اشعار رو سرایش بکنم و خب از همه زندگیم باید بزنم. اونجا این نگرانی ها رو بیان میکرد و این کلید رو به شما میده. یکی از دلایلی که میره و تقدیم میکنه این شاهنامه رو به سلطان محمود، اونجا هم عرض کردم خدمتتون، یکی از نگرانی هاش همین هست، چون باید حتما تحت حمایت شاه، ذیل حمایت شاه شروع به جلو بردن یه همچین پروژه‌ای بکنه
و شاهنامه رو سرایش بکنه. نه فقط از این جهت که نیاز به امنیت هم داره. او داره راجع به سلسله‌های مختلف صحبت میکنه. حالا این سلسله‌های مختلف که داره راجع بهشون صحبت میکنه در جامعه مخالفانی دارن، موافقانی دارن و عملاً اگر زیر چتر پادشاه نباشه قراره براش مشکل ایجاد بشه. در بیت 172 و 173 میگه به دل گفتم این خواب را پاسخ است، که آواز او بر جهان فرخ است. بران آفرین کو کند آفرین، بران بخت بیدار و تاج و نگین. به دل گفتم یعنی با خودم گفتم. پاسخ هم اینجا این تعبیر خواب. به دل گفتم این خواب را پاسخ است. با خودم گفتم این خوابیه تعبیری داره. آواز یعنی آوازه و شهرت. جهان هم اینجا مجازاً به کل مردم جهان برمیگرده. فرخ هم یعنی مبارک و خجسته. میگه با خودم گفتم این خوابیه تعبیر نیکی داره. قاعدتاً داره از سلطان محمود به نیکی یاد میکنه، پس به تبع اون حتما این خواب برای او یک تعبیر نیک هم داره. چرا؟ که آواز او بر جهان فرخ است. میگه به این دلیل حتما یک تعبیر نیک داره، به خاطر اینکه آوازه سلطان محمود برای مردم کل جهان خجسته است و خوبه. بران آفرین کو کند آفرین، بران بخت بیدار و تاج و نگین. بخت بیدار یعنی بخت هوشیار، نیک بخت و سعادتمند. نگین هم یعنی انگشتر و مهر پادشاهی، انگشتری که معمولا پادشاه به نشانه شاهی و فرمانروایی در دست میکرده. میگه درود بر اون کسی که این بخت نیک و تاج و مهر و انگشتر پادشاهی رو ستایش بکنه. بران آفرین کو کند آفرین، بران بخت بیدار و تاج و نگین. عملا میگه آفرین رو باید به کسی گفت که ستایش بکنه یه همچین پادشاهی رو با این بخت خوش و سعادتمند بودنش و این تاج و نگین و تختی که داره. در بیت 174 و 175 میگه ز فرش جهان شد چو باغ بهار، هوا پر ز ابر و زمین پرنگار. از ابر اندر آمد به هنگام نم، جهان شد به کردار باغ ارم. ز فرش جهان شد چو باغ بهار. فر یعنی شکوه، هوا هم که اینجا به معنی آسمان و سپهر هست، نگار هم نقش و استعاره از گلهای رنگارنگ هست. میگه از شکوه به پادشاهی نشستن او، از شکوه جلوس او بر تخت پادشاهی. کل گیتی مثل یک باغ بهاری زیبا و آسمان هم ابراگین و زمین هم رنگین شده. دیدید تو آسمان وقتی تکه های ابر هست چقدر قشنگه، اینجا هم داره به همون اشاره میکنه. میگه آسمان ابراگین شده بود و زمین هم رنگین شده بود. از ابر اندر آمد به هنگام نم، جهان شد به کردار باغ ارم. اندر آمدن که یعنی آمدن و پدیدار شدن، پدیدار گشتن. میشه باریدن هم معنیش کرد، چون داره میگه از ابر اندر آمد. هنگام هم که زمان و فصل هست. اینجا هنگام نم یعنی موسم باران، کنایه از فصل بهار هست. باغ ارم هم که اینجا داره میگه، میخواد بگه که به کردار باغ ارم شده، یعنی مثل باغ ارم در غایت و نهایت زیبایی و شکوه بوده. میگه به هنگام بهار مثل باران برکت از آسمان شروع به باریدن کرد و گیتی و سراسر جهان مثل باغ ارم زیبا و شکوهمند و با شکوه شد. در بیت 176 و 177 میگه به ایران همه خوبی از داد اوست، کجا هست مردم همه یاد اوست. به بزمندرون آسمان وفاست، به رزمندرون تیز چنگ اژدهاست. اینجا برای بار دوم توی همین بخش از ایران نام برده. من خاطرم هست غزلی رو از مولانا تفسیر کردم که لینکش رو این بالا میذارم، حتما بهش مراجعه بکنید و ببینیدش. تو اون اعلام کردم که مولانا رو شاعر ایرانی خوندم و بعد از اون افغان‌های عزیز هجوم بردن به سمت من که نه او در بلخ به دنیا اومده و افغان هست برای ماست. و من اونجا اشاره کردم در کامنت ها که افغانستان حدوداً 100 خورده سال هست که اسم مستقل پیدا کرده و جدا شده و کشوری با نام افغانستان شده. در گذشته افغانستان امروزی و بلخ امروزی در حوزه استحفاظی ایران بوده و این دوستان میگفتن که خیر، اصلا اون موقع ایران هم نبوده و اون موقع هم خراسان بوده و من همیشه استناد کردم براشون به شاهنامه که خیر، از این خبرها نیست. اگر مولانا 670 سال 700 سال پیش مثنوی معنوی رو سروده، این کتابی که من الان برای شما میخونم 1100 سال پیش سروده شده و مرزهای ایران درش به دقت تبیین شده. بنابراین میرسیم به اون نقاط هم. در اون زمان بلخ جزئی از ایران بوده و بنابراین متولدین بلخ هم ایرانی به حساب میان. بگذاریم. اینجا میگه به ایران همه خوبی از داد اوست، کجا هست مردم همه یاد اوست. اینجا این کجا یعنی هر جا، یعنی هر محلی. و میگه در ایران همه نیکی ها از بخشش و عدل اوست.
همه از داد اوست و هر جا که آدمی هست یاد نام او رو هم زنده داره و یاد نام او هم هست. یاد اینجا به معنی ذکر و نقل نام هست. به بزم اندرون آسمان وفاست، به رزم اندرون تیز چنگ اژدهاست. به بزم اندرون یعنی اندرون بزم، داخل بزم. وفا یعنی خلوص و صداقت و صمیمیت. اینجا آسمان وفاست نمیشه، به بزم اندرون آسمان وفاست. این آسمان وفایی که یک ترکیب وصفی هست، یعنی آسمان وفاداری، یعنی وفای سلطان محمود را از نظر پهناوری و گستردگی و بی انتها بودن به آسمان تشبیه کرده. به رزم اندرون یعنی داخل رزم. تیز چنگ یعنی قوی پنجه و نیرومند. تیز چنگ اژدها هم یعنی یک اژدهای نیرومند و قوی هست. میگه به بزم اندرون آسمان وفاست، یعنی در وقت جشن و سرور و صلح و سازش و آرامش و اینا. آسمان بی انتها و پهناور وفاداری و دوستی و صمیمیت، اما به رزم اندرون تیز چنگ اژدهاست. یعنی همین آدم به وقت نبرد هم اژدهای قوی پنجه‌ایه و سیطره پیدا میکنه به همه چی. در بیت 178 و 179 میگه به تن ژنده پیل و به جان جبرئیل، به دست ابر بهمن به دل رود نیل. سر بخت بدخواه با خشم اوی، چو دینار شد خار بر چشم اوی. همینجاست که من عرض میکنم خدمتون، مشخصه که سالیان سال بعد از بقیه قسمت هایی که در آغاز کتاب گفته این بخش رو سروده، چون پر از تشبیه، مشخص میشه خیلی چیره دست‌تر بوده زمانی که این رو سروده. به تن یعنی از لحاظ جسمانی، به جان یعنی از نظر روح و از لحاظ روحی. میگه به تن ژنده پیل و به جان جبرئیل. و به دست اینجا مجازن از لحاظ بخشندگی و سخاوت هست. ابر بهمن هم اگه دقت بکنید ابر بسیار بارانزایی است، یعنی ابر در حقیقت بسیار فروبارنده ایه ابر بهمن ما. و به دل هم اینجا از لحاظ قلب هست، مجازن از نظر احساس و عاطفه هست. رود نیل هم یک تشبیه پربسامد در شاهنامه هست. خیلی از این تشبیه استفاده میکنه و وجه شبهش و دلیلی که ازش استفاده میکنه گستردگی و مشمول همگان بودنه، چون رود نیل رود بلندی است و وجه شبهی که اینجا ازش استفاده میکنه مهر و عاطفه سلطانه. میگه مثل رود نیل بود، خیلی بلند بود، مشمول همگان میشد، همه ازش استفاده میکردن. اینجا هم داره میگه به تن ژنده پیل، یعنی از لحاظ نیروی بدنی مثل یک فیل بزرگ بود. و به جان جبرئیل، و از نظر روحی مثل فرشته جبرئیل که نماد روح محض و روحانیت هست. به دست ابر بهمن به دل رود نیل، از لحاظ بخشندگی به دست بخشنده و پرسخاوتی داشت، مثل ابر بهمن ماه بود که همیشه میبارید. و از لحاظ عاطفه و محبت به دل مثل رود نیل بود و این محبتش همه‌گیر بود، همه مشمول این محبت میشدند. سر بخت بدخواه با خشم اوی، چو دینار شد خار بر چشم اوی. سر بخت یعنی طالع و بخت و اقبال، بدخواه یعنی دشمن، با خشم هم که خب مسلما مشخصه. دینار هم یک گونه ای از سکه بود، سکه طلا بود. واژه لاتینش هم دناریوس هست، اگر در ادبیات لاتین جستجو بکنیدش میبینیدش. خار هم یعنی کوچک، حقیر و ناچیز. سر بخت بدخواه با خشم اوی، چو دینار شد خار بر چشم اوی. میگه مثل زمانی که خشمگین میشد به هنگام خشم، اقبال و نیکبختی دشمن مثل یک سکه زر که در نظر سلطان محمود خار و حقیر به نظر می رسید، اقبال و نیکبختی دشمن هم مثل همین سکه زر خار و زبون می شد. چرا حالا او سکه زر رو خار می دونسته؟ در بیت قبلی گفت دیگه که بسیار سخاوتمند بود، به دست ابر بهمن بود، یعنی خیلی انسان سخاوتمندی بود، بنابراین سکه زر به خاطر سخاوتش براش خیلی ناچیز به نظر می اومد. و اینجا هم داره میگه کسی که بدخواه او بود و در حقیقت دشمن او بود، اگر سلطان محمود خشم می گرفت، به هنگام خشم اقبال و نیکبختی اون دشمن هم مثل همین سکه زر براش ناچیز به حساب می اومد. در بیت 180 و 181 میگه نه کنداوری گیرد از تاج و گنج،
نه دل تیره دارد ز رزم و ز رنج. هر آن کس که دارد ز پروردگان، از آزاد و از نامور بندگان. موقوف المعانی هست که این شکلی خوندم، بقیهش در ابیات بعدی کامل میشه. کندآوری به معنی غرور، تکبر و خودپسندی هست. جای دیگه قبلا گفته بودم بهتون کندآوری به معنی جنگاوری هم هست، اما اینجا معنی مورد نظر تکبر و خودپسندی هست. کندآوری گرفتن یعنی مغرور شدن، تکبر ورزیدن، خودپسندی کردن. تاج که مجازاً یعنی همون تاج و تخت پادشاهیه. دلتیره داشتن هم کنایه از غمگین و مکدر شدن هست. رنج هم که خب مسلماً زحمت و سختی هست. میگه نه کندآوری گیرد از تاج و گنج، یعنی از پادشاهی و فراوانی ها و دارایی خودش خودپسند نمیشه، به حال دارا میشده دیگه وقتی که سلطان میبوده. نه دل تیره دارد ز رزم و ز رنج، نه از جنگ و سختی عملاً خسته و روی گردان میشده. هر آن کس که دارد ز پروردگان، از آزاد و از نامور بندگان. پروردگان یعنی دست پرورده هاش، نمک پرورده هاش و پرورش یافتگان توسط او. میگه همه نمک پروردگان او، از آزادگان گرفته تا بندگان بلند آوازش، از آزاد و از نامور بندگان. در بیت 182 و 183 شهنشاه را سر به سر دوست دار، به فرمانش بسته کمر استوار. نخستین برادرش کهتر به سال، که در مردمی کس ندارد همال یا همال. عرض میکنم خدمتون شهنشاه را سر به سر دوستدار، به فرمانش بسته کمر استوار. دوستدار یعنی دوست دارنده، خواهان، طرفدار. کمر بستن هم که عرض کردم کنایه از آماده شدن و عزم انجام کاری داشتن هست. کمر به فرمان بستن هم یعنی همین دیگه، یعنی آماده می شدن برای اجرای فرمان پادشاه. استوار هم راسخ، محکم و ثابت هست. میگه همگی این دوستانی که در بیت قبل گفت، یعنی بندگان بلند آوازش، همشون خواهان شاهند و برای اجرای فرمانش راسخ هستند و مصمم هستند و کمر بستند، آمادن. نخستین برادرش کهتر به سال، که در مردمی کس ندارد همال یا همال. کهتر یعنی کوچکتر، خردسالتر. به سال هم یعنی از لحاظ سنی. مردمی اینجا به معنی مردانگی هست. جای دیگه در یکی از غزلهای مولانا بود که میگفت ای مردمان ای مردمان، از من نیاید مردمی. لینکش رو این بالا براتون میذارم. دیوانه هم نندیشدان کن در دل اندیشیدم. اونجا مردمی به معنی عرف بود، مثل بقیه مردم زندگی کردن. اینجا مردمی به اون معنی نیست. اینجا مردمی عملاً به معنای مردانگی و جوانمردی هست، چون این ادبیات با اون ادبیات فرق میکنه. ادبیاتی که مولانا به کار میبره ادبیات عرفانی هست و ادبیاتی که فردوسی به کار میبره اسطوره‌ای هست و حماسی هست. مردمی اینجا به معنای مردانگی و جوانمردی هست. همال یا همال هر دوش صحیحه، اما همال صحیح تر هست، یعنی همتا و نظیر. میگه نخستین فرد از کسانی که خواهان و دوستدار او بود. در بیت قبلی داشت میگفت دیگه شهنشاه را سر به سر دوستدار، همگی خواهان شاه هستند و آماده در حقیقت اجرای فرمان او هستند. میگه اولیش نخستین برادرش کهتر به سال، که در مردمی کس ندارد همال. میگه اولین کسی که خواهان و دوستدار او هست برادر شاه هست که از لحاظ سن و سال کمتره، اما از لحاظ مردانگی بی همتاست. در بیت 184 و 185 میگه به گیتی پرستنده فر نصر، زیاد شاد در سایه پر عصر. کسی کش پدر ناصر الدین بود، سر تخت او تاج پروین بود. پرستنده اینجا به معنای ستاینده و دوستدار هست، صفت فاعلی هست. نصر همین برادر کوچکتر سلطان محمود هست، پسر ناصر الدین، برادر کوچکتر سلطان محمود. قبل از برادرش سپهسالار خراسان شده بود. پر عصر مجازاً یعنی حمایت روزگار، حمایت و پناه پادشاه زمانه. پر هم که به معنای بال و پر هست. زیاد هم یعنی زیست میکند، بزیاد. میگه هر کسی که ستاینده شکوه و شوکت نصر باشه، یعنی همین برادر کوچکترش، در سایه حمایت پادشاه زمانه شادمان زندگی میکنه. ببین در ابیات قبلی داشت میگفت دیگه اولین کسی که عزم جزم کرد برای
اجرای فرامین سلطان محمود برادر کوچکترش بود. اینجا برادرها رو معرفی میکنه، نصر رو داره میگه کسی که علاوه بر سلطان محمود ستاینده در حقیقت شکوه و عظمت و شوکت همین برادرش نصر باشه، هم در سایه حمایت پادشاه زندگی میکنه. کسی کش پدر ناصرالدین بود، سر تخت او تاج پروین بودد. کش اینجا مخفف کئورا هست. ناصرالدین که عرض کردم همون ناصرالدین سبکتگین هست، نام پدر سلطان محمود هست. پروین هم که یک 6 ستاره کوچک هست که خوشه پروین بیان میشه، یک ستاره معروفی است در آسمان، مثل خوشه هست، مثل خوشه انگور هست. به عربی میگن بهش ثریا. تاج پروین هم همین اضافه تشبیهی این مجموعه همین ستارگان پروین که به شکل تاج شدن مثل خوشه. میگه کسی که پدرش ناصرالدین باشه یک تاجی از ستاره پروین بر سر تخت او خواهد بود، یعنی انقدر در عرش خواهد بود و جایگاهش بلند هست. در بیت 186 و 187 میگه به ویژه سپهدار سالار طوس که در جنگ بر شیر دارد فسوس. ببخشد درم هرچه یابد ز دهر، همه آفرین جوید از دهر بهر. سپهدار اینجا به معنای دارنده سپاه هست، سپه سالار. خود سالار به معنای سردار بزرگ هست، سپهبد و سرلشکر کسی که سر لشکر میسته. طوس هم یک شهری هست در خراسان که در یکی از قریه ها و روستاهای این شهر طوس به نام باژ فردوسی متولد شده. الان هم به همین دلیل هم هست که فردوسی حکیم طوس میگن، چون در یکی از قریه های طوس به دنیا اومده و کماکان مقبره او هم در همان نواحی است. سالار طوس به احتمال خیلی زیاد ارسلان جاذب هست. سپه سالار طوس در زمان سلطنت سلطان محمود. فسوس هم به معنای بازی گرفتن، ریشخند و استهزا کردن هست. یعنی بر کسی فسوس داشتن یعنی کسی رو تمسخر کردن و بازی گرفتن، غیر جدی انگاشتنش، جدی نگرفتنش. دیگه در میان کسانی که دوستدار و گوش به فرمان او بودن که اولیش نصر برادر کوچکترش بود که در ابیات قبلی گفت، میگه به ویژه میشه از بین از کسانی که گوش به فرمان او بودن به ویژه میشه از سپه سالار و سردار بزرگ طوس نام برد، همین ارسلان جاذب، که به هنگام جنگ و پیکار شیر رو مسخره میکرد، شیر رو به بازی میگرفت. یعنی اینقدر شجاع بود که به شیر ریشخند میزد. ببخشد درم هرچه یابد ز دهر، همه آفرین جوید از دهر بهر. چه دهر به معنای دنیا و گیتی هست، میشه مجازاً کل مردم دنیا در نظر گرفتش. آفرین جستن به معنای جویای ستایش و دعا و ثنا بودن هست. این بحر فارسی است، با هی دو چشم نوشته شده این بالا اگه ببینیدش. اگر با هی جیمی نوشته شه کلمه عربی هست اون بحر به معنای دریا، اما این بحر یعنی بهره، نصیب و سهم. میگه این هر ثروتی که پیدا میکنه به دیگران میبخشه و بهره و نصیبی که از مردمان دنیا میخواد فقط دعای نیک و ستایش هست. همین سپه سالار طوس ارسلان جاذب رو عرض میکنه. یعنی هر چی که پیدا میکنه، هر ثروتی پیدا میکنه میبخشه به دیگران، دستش بخشنده است و فقط از دنیا تنها چیزی که میخواد دعای نیک و ستایش هست. در بیت 188 و 189 میگه به یزدان بود خلق را رهنمای، سر شاه خواهد که ماند به جای. جهان بی سر و تاج خسرو مباد، همیشه بماناد جاوید و شاد. سر به جای ماندن کنایه از زنده ماندن هست، سالم ماندن، چون قاعدتاً اون موقع در حین جنگ سر رو قطع می‌کردن با شمشیر. میگه امیدوارم همیشه این سرش بر جای بمونه و زنده و سالم بمونه. به یزدان بود خلق را رهنمای، یعنی اون مردم رو به سمت ایزد رهنمون میکنه. این یزدان که بارها استفاده کردم، فردوسی در هیچ کجای شاهنامه از کلمه الله استفاده نکرده و همیشه به یزدان اشاره میکنه یا به ایزد، که زرتشتی ها بیشتر از این کلمات استفاده میکنند. اون میگه تمام مردم رو به سمت ایزد رهنمون میکرد و راهنمایی میکرد و اینجا میخواهد که سر شاه خواهد که ماند به جای. اینجا براش سلامتی میخواد و میگه اون دارم که شاه زنده و سلامت بمونه که مردم رو به همین سمت راهنمایی کنه. جهان بی سر و تاج خسرو مباد، همیشه بماند جاوید و شاد. خسرو که اینجا به معنی پادشاه هست.
سر مجازن از کل هستی هست. در اینجا وجود و هستی شاه رو میگه. تاج هم که استعاره از پادشاهی و سلطنت، بماناد هم فعل دعایی هست، یعنی زنده بمانند. یه گیتی بدون وجود شاه و پادشاهی او برپا نماند اصلا کلا، و او پیوسته پاینده و شادمان باشه. جهان بی سر و تاج خسرو مباد، یعنی بدون وجود این پادشاه و بدون پادشاهی و تاج بر سر او، امیدوارم که دنیا وجود نداشته باشه و او اگر هست پیوسته شاد و شادمان باشه. در ابیات آخر 190 و 191 میگه همیشه تن آباد و با تاج و تخت، ز درد و غم آزاد و پیروز بخت. کنون باز گردم به آغاز کار، سوی نامور نامه شهریار. تن آباد اینجا به معنای تندرست، قوی، فربه و نیرومند هست. آزاد اینجا یعنی دور، در امان، بر حذر. پیروزبخت هم که معنای سعادتمند و نیکبخت هست. میگه همیشه تن آباد و با تاج و تخت. امیدوارم که پیوسته این شاه تندرست باشه و پادشاهی تعلق به او داشته باشه، متعلق به او باشه، و ز درد و غم آزاد و پیروزبخت، از درد و غم و رنج و اندوه در امان باشه و همیشه پیروزبخت، سعادتمند و کامروا باشه. و در بیت انتهایی که میگه کنون بازگردن با آغاز کار، سوی نامورنامه شهریار. بازگشتن هم که یعنی دوباره برگرده بپردازه به همون مطلب اصلی. آغاز کار هم که همون ابتدا هست. نامورنامه هم همون کتاب ارزشمندی بود که عرض کردم، داستان‌های کهن درش بود که اول ابو منصور معمرین رو جمع آوری کرد و شروع به نثرش کرد، که بعد از اون دقیقی میخواست تبدیل به نظمش بکنه که نتونست، 1000 بیتش رو گفت، به دست غلامش کشته شد و رسید دست فردوسی. میگه خب پس از اینکه مدح سلطان محمود رو گفتم، برگردم به آغاز کار و برم این نامورنامه شهریار رو بگم. نامورنامه شهریار همین کتاب ارزشمند خسروان و پادشاهان. میگه خب دیگه اینو که گفتیم، مدح سلطان محمود رو هم گفتیم که قرار این شاهنامه رو تقدیمش بکنیم و در ذیل چتر حمایت او این کتاب رو منتشر بکنیم. مدحش رو گفتیم، حالا دیگه برگردم سر اصل موضوع و شروع بکنم به گفته نامه شهریاران، و در اینجا بخش آغاز شاهنامه فردوسی تموم میشه و پس از این میرسیم به قسمت‌های اساسی شاهنامه فردوسی. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض کنم. خب ممنون از اینکه این پست رو تا انتها همراه من بودید. امیدوارم که از این پست لذت برده باشید. فکر می‌کنم یه مقدار درک بهتری حالا پیدا بکنید. ببینید کل این ابتدا و سرآغاز شاهنامه رو، یک بخشیش رو، نگم کلش رو، یک بخشیش رو برای این گفت که شما از محدودیت‌های فردوسی آگاه بشید. بنابراین به نظرم زود قضاوتش نکنید. خودتون رو اگر در جای او بذارید، بدونید که دارید راجع به سلسله‌های مختلف پادشاهی صحبت می‌کنید و قبل از شما شاعری دست یازیده به انجام این کار و می‌خواسته این کار رو انجام بده و اتفاقا بر اساس تعصب غلام خودش که مسلمان بوده کشته شده. شما ترس تمام وجودتون رو فرا میگیره. بنابراین باید مصلحت اندیشی کنید، عافیت اندیشی کنید، به نحوی این کار رو بکنید که یک، به سرانجام برسه، دو، اصلا زنده بمونید که به سرانجام برسونیدش. بنابراین اون محدودیت هایی داشته. اگر در مدح سلطان محمود صحبت کرده، دلایلی داشته و در زمان پادشاهی او بوده و باید حتما به او رجوع می‌کرده و اصلا کتاب همونطور که در ابتدای پست عرض کردم باید از فیلتر دربار رد می‌شده و دربار حکم انتشارات رو داشته. اگر دربار می‌خواست این کتاب منتشر می‌شد، اگر دربار نمی‌خواست کتاب با جاش و با سرایندش به لقاء الله می‌پیوست. بنابراین دلیل داشته برای انجام این کار. بگذاریم پست‌های بعدی از شاهنامه رو حتما فراموش نکنید و ببینید، چون میرسیم به اصل اساس شاهنامه. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. و اگر قصد حمایتی بیش از این رو داشتید، میتونید از دکمه جوین در کنار سابسکرایب استفاده بکنید و ممبر ما بشید. امکاناتی رو به شما و همچنین به ما اضافه میکنه و همکاری خوبی رو رخ میده. اگر هم در اینستاگرام ما رو هنوز فالو نکردید، لطفاً فالو بکنید. اینجا پست جزایی براتون در نظر گرفتیم و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که همیشه بچه‌ها لیستش رو این بغل برای شما میذارن و همینطور لینکش رو در دیسکریپشن. بنابراین اگه یه ذره تو دیسکریپشن بگردید، فقط یه کلیک با جوین شدن و عضویت در هر کدومشون فاصله دارید
و اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پویتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بکنید که همیاریتون رو به ما برسونید. تاثیر بسزایی میذاره در افزایش سرعت ما و تولید پست و رسوندنش به دست شما. توی پست‌های بعدی هم میبینمتون. به سلامت.